روزایی که خسته‌ای و وقتت واسه آشپزی کمه، این پیشنهاد لذیذ و جدید رو از دست نده. با اکوکوک همراه باشید. 2 عدد سیب زمینی رو با رنده درشت رنده کنید. با کمک صافی آبش رو بگیرید. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. یه حبه سیر رو روی سیب زمینی ها رنده کنید. نصف قاشق چایخوری نمک، فلفل سیاه و قرمز، 1 عدد تخم مرغ اضافه و مخلوط کنید. تابه‌ای که توش روغن ریختید رو روی حرارت بذارید. مواد رو بریزید. پخش و صاف کنید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. درش رو ببندید تا خودش رو بگیره. یه طرفش که برشته شد برگردونید تا طرف دیگه هم خودش رو بگیره و طلایی بشه. دوباره درش رو ببندید. داخل یه تابه دیگه کمی روغن بریزید. 1 عدد پیاز خرد شده اضافه و تفت بدید. نصف قاشق چایخوری نمک، فلفل سیاه و زردچوبه. 1 قاشق غذاخوری رب گوجه اضافه و مخلوط کنید. نصف سینه مرغ آبپز و ریش شده رو بریزید و هم بزنید. روی سیب زمینی ها پنیر پیتزا، برامون جالبه که بدونیم شما توی پختن چه غذایی مهارت دارید و بهترین غذایی که تا به حال درست کردید چی بوده. مواد مرغ: پخش کنید. دوباره پنیر پیتزا، درش رو ببندید تا پنیر باز بشه. در آخر روش کمی آبیشم بپاشید.
داخل ظرف سرو کنید. بعد خوردنش میفهمی که با کمترین مواد هم میشه 3 سوته خوشمزه ترین غذا رو درست کرد. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.